بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و من تبعهم به احسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. خداوند متعال در سوره ملک می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. دوستان عزیز، ما در رابطه با شگفتی های آفرینش صحبت میکنیم. خداوند متعال هر مخلوق خرد و بزرگی را که در این جهان آفریده هست بدون شک دارای شگفتی های فراوانی هست که این شگفتی های آفرینش دلالت به چی میکند؟ به عظمت و بزرگی آفریدگار میکند. و آفریدگار جهان خداوند هست. خداوند است که این کائنات و مخلوقات خرد و بزرگ آفریده هست تا ما انسانها را متوجه بسازد که آفریدگار جهان خداوند هست و خداوند ذات یکتای هست. خداوند ذات یکتای هست. حتی اگر ما به یک چیز متوجه شویم که رسالت الهی که خداوند متعال پیغمبرها را فرستاده است به خاطر یک هدف است که ما انسان ها خالق خود را بشناسیم، به او ایمان بیاریم و به طاعت و بندگی امو خالق ما بپردازیم. این چی هستی؟ هدف نهایی از رسالت های الهی است. این آیه را که خدمت شما تلاوت کردم دوستان عزیز، ببینید که خداوند متعال به یک چیز بسیار مهم اشاره کرده است. آغاز سوره ملک هست. خداوند متعال می فرماید که بزرگوار و دارای برکات بسیار هست آن کسی که فرمان روایی جهان هستی از آن او هست. یعنی خداوند هست که این جهان به دست او هست و مدیریت این جهان و هستی را خداوند متعال دارد که هیچ حرکتی در این جهان بدون امر و اراده خداوند صورت نمی گیرد. بعد از خداوند چی فرمود؟ و او بر هر چیز کاملا قادر و توانا هست. همان کسی که مرگ و زندگی را پدید آورده است تا شما را بیازماید کدامتان کارهای نیک و بهتر انجام میدهید. بعد از خداوند متعال فرمود که او چیره و توانا و آمرزگار و بخشاینده هست. آن که 7 آسمان را بالای یکدیگر و هماهنگ آفریده است. الذی خلق 7 سماوات. ما در رابطه با می آیه بحث میکنیم. الذی خلق 7 سماوات. خداوند ذات است که 7 آسمان آفریده است. 7 آسمان آفریده است. خلق 7 سماوات طباقا. طباقا به چی معنی است؟ یعنی هماهنگ آفریده است. یک طبقه بالای طبقه دیگری. ما مسلمانان به ایمان داریم که در این جهان 7 آسمان هست. 7 آسمان. اولینش او را سماع دنیا میگوین، یعنی آسمان دنیا که ما او را میبینیم. آسمان نیلینه. یعنی خداوند این آسمان آفریده است بدون ستونها. در آیه دیگری میفرماد و در این آیه فرمود که خداوند آسمان ها را آفریده است طباقا، یعنی هماهنگ و یکی بالای دیگری. اصلا در آفرینش و آفریده های خداوند خلل و تضاد و عدم تناسب نمیبینین. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. سبحان الله. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
یعنی شما در آفرینش خداوند هیچ خللی را و تضاد را نمیبینین. در یک حکمت عظیمی هست. هر چیزی را که خداوند متعال آفریده است خیلی متناسب هست، خیلی زیبا هست، خیلی منظم هست، هم از نگاه سیستم و هم از نگاه چهره. این نظم و این سیستم خداوند متعال در این مخلوق آفریده است. در این مخلوق چی است؟ در این مخلوق آفریده است. ما ترى فی خلق الرحمن، یعنی در آفرینش خداوند، در آفرینش رحمان میگه شما هیچ خلل و هیچ تضاد و عدم تناسبی را نمیبینید، بلکه همش خیلی منظم و خیلی دقیق هست. منظم و خیلی دقیقی هست. بعد از خداوند متعال چه فرمود که فرجع البصر هل ترى من فطور. پس دیگر بار بنگر و با دقت جهان را وارسی کن، آیا هیچ گونه خلل و رخنه‌ای را میبینی؟ فرجع البصر، یعنی یک بار ببینین. شاید فکر کنی که در دید ما مشکل باشد، خداوند متعال میگه نخیر، دوباره ببینین. فرجع البصر هل ترى من فطور. آیا در همین مخلوق خداوند خلل را شما احساس میکنین؟ خلل را میبینین؟ هل ترى من فطور. و بعد از او فرمود که باز هم دیده خود را بگشای و با عالم هستی بنگر و بارها و بارها بنگر و راه اندازی کن، سرانجام فروگشته و حیران و درمانده و ناتوان به سویت باز میگردند. یعنی معنی است که ثم ارجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. هر قدر که شما در یک از همین هستی خداوند در مخلوق خداوند بنگرین، فکر کنین، تدبر بکنین، باز هم چی میشوین؟ یعنی نمیتوانین که کوچکترین خلل را در شما ببینین. پس در همه آفرینش خداوندی زیبایی هست و نظم هست و دقت هست که اگر ما هر قدر کوشش کنیم که در او یک خلل را بیابیم هرگز پیدا کرده نمیتوانیم. در این قسمت آیت دوستان عزیز باید توجه بکنیم که الذی خلق سبع سماوات طباقا. الذی خلق سبع سماوات طباقا. دانشمندان فضاشناس میگویند که طبقه اول آسمان همان طبقه پایین است که موجودات زنده مانند پرندگان و سایر مخلوقات در آن زیست میکنند. در اینجا خداوند متعال گفت که سبع سماوات طباقا، خداوند 7 آسمان آفریده است. ما در رابطه به شگفتی های جهان صحبت میکنیم. شگفتی های جهان، هر چیزی را که علم امروز کشف کرده است او را ما کشف میگویم، اختراع نمیگویم. کشف به این معنی است که او چیز موجود بود ولی امروز ما حقیقت او را درک کردیم. این را کشف میگویم. یک چیز موجود است ولی ما حقیقت از او را درک نکردیم، امروز درک کردیم، این را کشف میگویم. مثلا میگوین که یک بیماری قبلا موجود بود ولی انسان ها او را نمیشناختند. امروز انسان کشف کرده است که این بیماری موجود است و این خصوصیات و این ویژگی ها را دارد. این را چی میگوید؟ این را کشف میگوید. دانشمندان فضاشناس در رابطه به طبقه اول آسمان میگوید. سما در زبان عربی چی را میگوید؟ هر چیزی که بالا انسان باشد. حتی می سقف خانه به نام سمایت میشد از نگاه لغت. هر آن چیزی که بالای ماست او آسمان است. یکی آسمان نیلی بزرگی است که او در جهان موجود است، او را ما میبینیم که او را آسمان دنیا میگوین و در بین ما انسان ها که این زمین است و بالای ما آسمان است و نمو آخر آسمان است که او را چی میگوید؟ او را سماع الدنیا میگوید. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. ما زیبا ساختیم آسمان دنیا را به چی؟ به چراغ ها، به ستاره ها. یعنی تمام مخلوقاتی که در بین همین آسمان دنیا و زمین هست این فضا هست. در این فضا میلیاردها ستاره هست و سیاره هست و کهکشان ها هست.
کهکشان ها هست. ولی چیز دیگری که بسیار مهم هست و علما و فضاشناسان او را کشف کردن و یعنی آن کائنات لامرئی هست یا آن فضایی هست که کمتر ما او را میبینیم یا احساس میکنیم. مثلا در رابطه با این آیت که الذی خلق سبع سماوات طباقا، دانشمندان چی میگوین؟ که طبقه اول آسمان همون طبقه پایینی هست که موجودات زنده دو حرکت میکنه و زندگی میکنه. همانند چی؟ پرنده ها وره. همین پرنده ها رو ما میبینیم دوستان. پرنده اگر مثلا گنجشک هست یا کبوتر هست یا زاغ هست و یا شاهین هست یا مثلا باز هست و دیگه پرنده ها که در آسمان چی میکنن؟ میپرن. این ساحه آسمان چی است؟ ایره علما یا دانشمندان فضاشناسی چی میگن؟ طبقه اول آسمان میگن. این طبقه اول آسمان همین طبقه است که پرنده ها دو زندگی میکنن و این یک مرز دارد که پرنده ها نمیتونن از اون مرز بالا بروند. یعنی پرنده ها میپرن. مسافهش چقدر هست؟ حدود و مرزهایش چقدر هست؟ او را خداوند متعال چی کرده است؟ او را تعیین نموده است که علما یا دانشمندان فضاشناس چی میگوین؟ او را همین طبقه اول آسمان میگوین. طبقه اول آسمان که حدود زیست پرنده ها هست. یعنی همون جایی که همین پرنده ها در اونجا میپرن یا همون مرزهایی است که اونها در اونجا حرکت میکنن. این طبقه چیست؟ طبقه اول از آسمان هست. این تقریبا یک بحث علمی هست. ما نمیگیم که این آسمان اول است که پرنده ها دو زندگی میکنن. نخیر، این یک تحقیق علمی هست که همین فضایی که در بین ما و آسمان هست یا در بین زمین و آسمان هست، در اینجا چی سیستم موجود است؟ قانون الهی در اینجا چی هست؟ لذا دانشمندان فضاشناس چی میگوین؟ که اولین طبقه آسمان همین ساحه است که در اونجا پرنده ها میپرند و خداوند متعال بر اینها یک مرزهای را تعیین کرده است که از او باید تجاوز نکنند. این ساحه خاص همه پرنده ها هست. خود این طبقه از چند طبقه تشکیل شده است که در حال دیگرگونی و تغییر مکان هست و همین طبقه را هم دانشمندان میگوید که دارای طبقات دیگری هم هست. یعنی چند طبقه است، یک طبقه نیست که این را ما به چی بکنیم؟ به یک طبقه او را مختص بسازیم. و این قابل تغییر و تبدیل هست. این طبقه هم قابل چیست؟ قابل تغییر و تبدیل هست. یعنی تبدیل از حالت گرمایی و به سرمایی و به حالت ابری و بارانی و سپس طوفان و تندباد. سبحان الله. امین طبقه اولی که دانشمندان فضاشناس میگوین، این طبقه که در اونجا پرنده ها میپرن، میگه این قابل تغییر و تبدیل هست. از نگاه چی؟ از نگاه سردی و گرمی و از نگاه ابری و بارانی و از نگاه طوفان ها و تندباد ها. این تحولات جوی که رخ میده در این طبقه اولی چی است؟ آسمان هست. یعنی در همین طبقه اول است که به زمین نزدیک است و به ما انسان ها نزدیک است. که این طبقه اولیه آسمان چیست؟ یعنی در اونجا همین تغییرات رخ میدهد. تغییرات در حالات مختلف، گاهی ابر می باشد، گاهی باران می باشد، گاهی آسمان میگه سبز می باشد، گاهی طوفانی می شود، بادهای تند وزیده می شود، گاهی مثلا حالات جوی تغییر و تبدیل پیدا می کند. این در همین طبقه اول هست. و جابجایی توده ها پایین و بالا میاد و حرکت مکانی اونها از نشانه های آن است که این نقل و انتقالات مبنای اخبار هواشناسی قرار می گیرد. این چی است؟ میگه این اولین طبقه است. این طبقه اول و پایین است که ارتفاع آن در وهله اول به 16 کیلومتر می رسد. سبحان الله. امین طبقه اول ساحهش چقدر است؟ یعنی ساحه عمودی شما میگیم که از زمین به طرف بالا چقدر مسافه دارد امین طبقه اول. دانشمندان فضاشناس میگویند که
تقریبا 16 کیلومتر هست همین ساحه. 16 کیلومتر از زمین. این 16 کیلومتر این تغییرات جوی رو رخ میدهد. این تغییرات مثلا هوای گرم، سرد و بادها و طوفانها و دیگر تغییرات جوی که صورت میگیره در همین طبقه است و پرنده ها هم در همین ساحه چی میکنند؟ در همین ساحه میپرند. این طبقه اول شد. اما طبقه دوم چی است میگه؟ ذرات گوگردی به صورت گاز وجود دارد. در طبقه دوم آسمان وقتی که از 16 کیلومتر بالا انسان میرسد و طبقه دوم میرسد، در اونجا یک حالت دیگری هست. در اونجا یک حالت دیگر است که ذرات گوگردی به صورت گاز وجود دارد. در اونجا ذرات گوگردی به صورت گاز وجود دارد، یعنی اونجا وضعیت تغییر پیدا می کند از حالت نرمال به یک حالت دیگری. در باور ساختن ابرها و تسهیل بارانزایی اونها نقش اساسی دارند. همین طبقه دوم که او در اونجا ذرات گوگردی به شکل گازی وجود دارد، میگه این تأثیر دارد در چی؟ در تشکیل ابرها. در چی؟ در ساختن و تشکیل ابرها و تسهیل باران. وقتی که باران می شود از چی می شود؟ از ابر می شود. ابر در کجا هست؟ ابر در همین طبقه دومی هست که او سبب چی می شود؟ سبب باران هست و همون ذرات گوگردی چی می شود؟ در تشکیل و ساختن ابرها چی دارد؟ نقش اساسی دارد. اگر این طبقه وجود نداشت، باران نمی بارید و حیات بر روی زمین ایجاد نمی شد. سبحان الله. این طبقه دوم اگر نمی بود، باران وجود نمی داشت. اگر باران نمی بود، انسان ها با خشکسالی روبرو می شدن و خشکسالی سبب مرگ و میر انسان ها می شود، سبب مرگ و میر نباتات می شود، سبب مرگ و میر حیوانات، تمام زنده جان ها می شود. پس خداوند است که این طبقه دوم به این حکمت ها و به این شگفتی ها آفریده است تا ما انسان ها بتوانیم زندگی خود به شکل درست و آرام و نرمال به پیش بریم. این چی است؟ طبقه دوم آسمان است که دانشمندان فضاشناس را کشف کردن و او را برای ما تقدیم نمودند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.